اولین هلالی که شروع کردیم بس میزنه و بعد یه زنجیر که محکم بشه و نقط میشه. این آخری رو نباید ببافیم. خب حالا میریم برای مرحله بعدی که قسمت هلالی آستین هست. برای قسمت دالبر حلقه آستین بهتره که دونه های تعداد رج های بند فرد باشه. اگر زوج بود یک کم کارتون سخت‌تر میشه برای بافت، پس سعی کنید تعداد رج ها فرد باشه. برای این کار حالا هر تعدادی که بود تعداد رج ها، ما 11 تا رج رو لازم داریم. حالا این پایین تر الان اینجا این طرف 3 تا میمونه، اون طرف کارم 3 تا میمونه. اگر تعداد رج هاتون مثلا 19 تا باشه برای شما مثلا 4 تا باید بمونه. اگر مثلا 21 باشه 5 تا میمونه دیگه. همینطور که تعداد بیشتر شه ما 11 رج وسط رو لازم داریم. نخ رو به اولین رج از اون 11 رج به یک رج شماره یکش وصل میکنیم. خب ببینید این رج بعدیش هستش که اینجا من شروع به بافت میکنم و یک پایه، 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و 2 پایه بلند دیگه هم همونجا. بعد رج بعدی رو یه پایه کوتاه میبافم، رج بعدی دوباره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند، دوباره رج بعدی پایه کوتاه. اینو ادامه میدم، یعنی توی یه رج این شکلی میبافم، یه رجم پایه کوتاه. باید روی بند 5 تا قسمت هلالی داشته باشیم و تعداد رج هایی که این طرف باقی مونن و تعداد رج هایی که این طرف باقی موندن روی بند یکی باشه. 1 2 3 اینجا بافتم. بعد از اینکه این پایه کوتاه رو بافتیم حالا 1 2 3 تا زنجیره میبافم و اینجا یک پایه کوتاه، یعنی در واقع وارد یکی از اون 3 رجی که اینجا باقی مونده میشم. برمیگردم و روی اینجا 2 تا پایه داشتیم، 2 تا پایه رو یه جا بافته بودیم. اولیشو 2 تا میبافم، پایه بعدی رو هم 2 تا میبافم. این قسمت یک پایه، 2 زنجیره، یک پایه، دوباره اینجا 2 پایه، 2 پایه به این صورت. اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافم، دوباره روی این 2 تا رو هر کدومش 2 تا بافته میشه. بعد این قسمتی که زنجیره هست 1 2 تا زنجیره، دوباره یک پایه، دوباره 1 2 تا یه جا، بعدی هم 2 تا یه جا و مجدد یک پایه کوتاه. این قسمت هلال بعدی رو هم همینطوری میبافم. قسمت آخر رو که بافتم اینجا یه پایه کوتاه میبافم، اینجا جایی که نخ وصل کردم تو رج بعدی پایه کوتاه بافته میشه. بعد 3 تا زنجیره، یک پایه کوتاه، بعد رو رج بعدی برمیگردم. از این پایه هایی که 2 تا یه جا بافتم این آخرین پایه نه، یکی مونده به آخری رو توش یه پایه میبافم، بعد 2 تا زنجیره، دوباره یک پایه دیگه، یه پایه رو رد میکنم نمیبافم، پایه بعدی یک پایه، 2 تا زنجیره، دوباره همونجا یک پایه. این قسمتی که زنجیره داره یک پایه، 2 تا زنجیره، یک پایه، یه پایه رد میشه، پایه بعدی یک پایه، 2 تا زنجیره، یک پایه.
اینجا دوباره یه پایه رد میشه، پایه بعدی یک پایه، 2 تا زنجیره، یک پایه. اینجا یک پایه‌ای که این قسمت هست پایه کوتاه و دوباره یه پایه از این هلال بافته نمیشه و پایه طرفی گرفته میشه، 2 تا زنجیره، یک پایه، دوباره یه پایه نمی بافیم، رد میکنیم، یک پایه، 2 زنجیره، یک پایه، یه جا، دوباره این قسمت یک پایه، 2 زنجیره، یک پایه. به این صورت اینو تا آخر اینطوری انجام میدیم.